سوم ایه که تصمیم و عزم مستحکم و راسخ باید بگیریم. باید اراده کنیم که ما از این بعد وقتی که آثار بد را متوجه شدیم ما باید حالت خود را تغییر بدیم، ما باید رفتار خود باید تغییر بدیم، ما باید کردار خود باید تغییر بدیم. این محابین انسان باید پیدا شونه. فاذا عزمت فتوکل علی الله. انسان باید عزم داشته باشد، باید اراده باید داشته باشد در هر کار. عزیزان من، در هر کار انسان باید قوت فیصله و قوت ارادی ما باید چی باشد. در هر کاری حتی دنیوی انسان یگو کاروبار شروع مونه، بعد از او که مشوره کرد، بعد از او که یگو جای رسید که این کار برایش مفید است، از او باید اراده کنه برو انجام بده، تذبذب گرفتار نشنه، در شک و تردید گرفتار نشنه. لذا مرحله بعدی تصمیم است، مرحله بعدی عزم است. انسان وقتی که آگاهی کسب کرد، آگاهی پیدا کرد که خوش اخلاقی انترسته، بد اخلاقی انترسته، باید عزیزان من از او باید برو دنبال اراده و تصمیم که گفتم اراده و تصمیم منی زندگی از شما یک بهترین و یک کلانترین رول را ادا مونه. مسائل سیاسی انسان بگرد، مسائل اجتماعی بگرد، مسائل گروهی حتی بگرد. شما عزیزان من، برادران من که کار شروع کردین، جوانها را جمع کردین، مجلس برگزار مونین، شماها باید وقتی که مابین خود فیصله کردین، مابین خود دیسکس کردین، بس یک اراده بگیرین. از او باید نشنه که یک اراده کردین بس بعد اراده را جان چهله بدین. عزم باید داشته باشه. مومن باید عزم باید داشته باشه. لذا در کاری قوه غضبیه باید وقتی که ما رفتار شیر تو کنم که معاصرش تو کنم که بد است برای ازمه، برای اطرافیای ما بد است، مرد تنها مونه، ما باید عزم کسته کنم. دیگه یک مرحله بعدی که ما انسان بسیار زیاد هم از لحاظ علم روانشناسی هم از لحاظ روایات که انسان باید این چیز توجه بده و این عامل را و ریزن را به طرفش توجه بده. زنی من و یکی تلقین مثبت، خود مثبت تلقین کراو کنه، مسلسل کسته باید تلقین کراو کنه خود. یک عامل بسیار مهم که خشم را، غضب را، قار را کنترل منه و تلقین مثبت است، نه تلقین منفی. بعض انسان ها در تلقین منفی گرفتار میشه. در هر عملی بدی که گرفتار شده، دیگه گناه گرفتار شده، یک عادت بدی که هم ده، مگه خبر اون تر بعضی هر مشینده تر مگه کی ما نمیتونم از اگر بهتر از ما که میستم از زیاد از ما انتظار نکو، ما نمیترستم که از ما اگر زندگی مونی ما نمیترستم. اینی جملات منفی را هی تلقین کده موره. ما همیتر تربیت شدم، خانواده ما میترسته، ماحول خانواده ما میترسته. ایتر تلقین ها غلط است. از زنی من انسان از شکم مادر در ازی عادت ها نیه. ماحول است، گفتم انوایرمنت است، دوسته ها هست. انسان کسب منه عادات منفی را. لذا انسان اینه که ما جور شدم، ساخته شدم در بریم عادات منفی. ما بس آدمی قار والا هستم، ما آدمی غصه والا هستم. در مقابل امام علی علیه السلام مگه تو نه اگر بردبار نی هستی، تحمل ما باید پیدا نموشنه، خود بگی که ما بسیار آدمی بردبار هستم. هی خود تلقین کده بر تلقین مثبت. حتی در نگاه علم روانشناسی سرورانی عزیز، برادرانی عزیز، مگر روزی 2 مرتبه، روزی 3 مرتبه تو روی آینه ایستاده شو، خنده کو، تبسم کو، بگی ما چقدر خوش اخلاق هستم، خوش اخلاق هستم. بعضی از انسان ها را میگرنه انسان که در منی اسکول انسان تو لایق ملیده هست، خودش لایق نیه. که افرادهای لایق میشنه، که افرادهای اینتلیجنس میشنه، که افرادهای ذهین میشنه، که از او افرادها میشنه و آیسته آیسته خودشم لایق میشنه، عاداتی از ناره میگره. انسان ایدر خوب است یا خود در جهل بیندازه، تجاهل بیندازه، بگه نه ما نمیتونم. این غلط گپ است. پس مرحله بعدی که شما میتونی خود بگی نه ما خوش اخلاق هستم، ما بسیار متحمل والا انسان هستم، ما بسیار بردبار والا انسان هستم، ما بسیار خوش اخلاق هستم. انسان اگر این تلقین ها را ما بین خو کنه، پوزیتیو تلقین ها را کنه، انسان آیسته آیسته طرف تحمل موره، طرف صبر موره. دامن صبر در هنگام از خشم و غصه و قار از دیست نمیده.
اینها را چند راههای دیگه هم هست که اونها را اگر گو وقت دیگه شد کم مسائل علمی اونها را بیان نمونم. بعض از مسائل ها را که علمی روانشناسی و هم روایات بیان کرده در مسئله قهر و در مسئله غضب او را ما میخوایم در خدمت شما بیان کنم. انسان امی که قهر امات یک چیزی که بسیار زیاد انسان میتونه مستحکم گفتم ارادم است که چیز عزم کده او یکی گو لفظ را از دان خبر نکنه، کوشش کنه سکوت اختیار کنه ملاحظه که قهر است که توجه کنه که اگر ما اگه جمله گفتم اگه کسره اگه بد گپ گفتم خب پشیمانی داره، خب اینا در کدام عوامل که خود رب داره دیگه. همین که جمله که انسان گفت همین که اگه گپ زد در حالت قهر این کار تمامه. لذا روانشناسایی میگه که همین که قهر شما سکوت اختیار کنه، فوراً فکر کنه طرف امزو آثار شی. یک دو تغییر موقعیت فیزیکی جای خود بدلی کنه. اما لازم که بسیار دقیق است اگر استاده روایاتی مگه انسان فوراً بشنه اگر استاده شیشته مگه انسان پهلوی دراز کسته بشنه، پهلوی راست کسته دراز بشنه. پیامبر اکرم میفرماید که اگر یکی از شما یعنی درو ناراحت شدین بسیار غصه شما را گرفته مگه بشنین و از این طریقه رسول خدا گفته خشم شما قهر شما از بین موره. اگر شیشته باشین درو قهر شما بازم از بین نموره مگه دراز بکشته پهلوی خو دراز بکشته تا آهسته آهسته قهر از بین بره. این یکی از علاج ها. یکی از علاج های دیگه ای که در روایات بسیار تاکید شده و او ایه که انسان همیشه وضو بگیره، قهر شمات فورا وضو بگیره. به هر حال ما همونطور گفتم هم از نگاه طب سنتی هم از لحاظ دکتری بدن انسان بعض اوقات فشارش بال موره، خون زیاد در گردش مایه در هنگام قهر. انسان او چه نیاز داره که روی خور بشره، انسان مگه نیاز داره غسل کنه، انسان نیاز داره که آبی ठंडा خصوصا آبی سرد را در روی خو بیزنس سر روی خو انسان از او حالت کسته تامایه ام بدن چی گرمایشی تامش نه. لذا از چی خوب رسول گرامی اسلام مگه چی خوب که انسان وضو بگیره ملاحظه. هم وضو انسان را از شیطان دور مونه، چون شیطان از آتش خلق شده. رسول خدا میگه از آتش که خلق شده زود انسان را آگ به گوله مونه. خوش از آتش است، من انسان هم آتشی غصه را قهر غضب را شعله‌ور مونه. وقتی که انسان شعله‌ور شد آتش غضب انسان وضو بگیره او روی خود بزن انسان از این حالت دور مشنه. همینطور آیت الله جوادی عاملی بغیر از اینکه ما بگی که وضو انسان را غصهش ठंडा مونه، غصه از بین مبره، بسیاری برکات دیگه هم داره که گفتم شیطان را نزدیک شی نزدیک انسان نمیره. یکی از چیزهایی که بسیار ضروریه در هنگام غصه و او از اهل بیت علیهم السلام وارد شده گفتن ذکر است. همیشه که قهر تو اومد عزیزانی من، جوانهای عزیز، ای خواهر عزیز که تو در خانه بد اخلاقی مونی بعض اوقات، ای شوهر روی مرد که تو بعض اوقات بد اخلاقی مونی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم زیاد ذکر کن و زیاد بگی که لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. یا حلیم یا حلیم یا حلیم یا حلیم از حی یا حلیم، ای خدا تو حلیمی، تو بردباری. واقعا پروردگار عالم چقدر حلیم است در مقابل گناههای ازمو، در مقابل از ظلم و ستم ها که انسان ها بر انسان های دیگه مونه. خداوند متعال بردبار است. مو این صفت پروردگار عالم را در زریز ذکر بخوای که خدایا این حلیم و بردباری و صبر و تحمل را ما بین از ما هم تو بندز و استمام کده زیاد که ضروریه. هنگام غصه انسان طرفش توجه بده و صلوات است. اللهم صل علی محمد و آل محمد، اللهم صل علی محمد و آل محمد باید که است ذکر که است خوانده بوره. باز ما در مرحله تفکر که انسان باید تفکر کنه. قبل از اون تفکر کده که ما گفتم، لیکن این تفکر که میگم از یک نگاه دیگه، از یک دایرکشن دیگه میخوایم بگم. انسان که قارش مایه یک حالتی که منش پیدا شد همیشه فکر کنه که یار این حالت چرا ما بین ما پیدا میشه درو، یعنی امو علت چر توجه بده. ماحول خانه بعض اوقات زن که است میگن شویش یگو اخلاقای بد داره، از خاطر از اخلاقای بد چی قارش مایه، یا شوی از خاطر بعض از اخلاقای زن قارش مایه. بعض اوقات بعض از بچه اخلاقای بابی خود میگن بد چی مایه قارش مایه. زود کوشش کنه که او اخلاق و او کاری که درو ایرا وادار مونه انسان را که قارش بایه او را انسان دور کنه. او را باید برایگو سد باب شی کنه و او را باید علاج چی باید پیدا کنه. اگر زن چی یک عادتی داره که همیشه غور میزنه یا بابیش غور میزنه یا شویش همیشه غور میزنه، بگو بابا اینی
فکر کنه که ما این چیزی که در رنج پیدا مشنه این چیز عادت شوهر است مسته این ما آهسته آهسته باید طرفش توجه نده و بیخیال شونه این در روایات مگه تغافل کنه غافل شونه از این چیز. لذا باید اگر ما این چیز را هم توجه بدیم آهسته آهسته غصه کم مشنه. باز که بسیار زیاد ضروریه انسان همی که قار شماد فوراً عذر بخواهی، فوراً بخشش بخواهی از او فرد که ما برای تو قار شدم، ما تو را توهین تو کردم، ما تو را بد کس گپ زدم، زن را اگر گفته باشه زن را باید بخشش بخواهی، زن اگر شوهر را گفته باشه بخشش بخواهی، فوراً طلب کنه. آهسته آهسته عذر خواهی و طلب بخشش منی انسان یک بزرگی پیدا مونه. وقتی استی بزرگی پیدا کرد انسان از بالا توجه میده، میگه ما چرا کار کردیم که بر مزوبات بخشش بخوایم، عذر بخوایم از فلان نفر. این بسیار ضروری است عزیزان من، این بسیار توجه کنیم و باید طرف شی. روایت که میگه باید بخشش بخوایی معنی انسانیه که انسان را آهسته نرم مونه. این تمرین ها را و اکسرسایز ها را ما باید طرف شی توجه بدی. عفو در گذشت از فرد مقصر. اگر میگنه یک فرد درو این یک دبسته که ما خود ما قار مونم بس بخشش میخوایم، یک در میگنم نه طرف مقابل ما تمپر لوس کرده، ما او را باید ببخشم فوراً. یک نفر اگر قار شد اما بخشش خواست فوراً ببخشی را تا از بخشش یستو از عفو در گذر یستو او شرمنده شونه و دیگه او کار را انجام نده. عزیزان من، سروران عزیز، اینها باید ما طرفشی توجه کنیم و امیدوار هستم که ما طرف ازی گناه شناسی هایی که در خدمت شما مگم، علاج هایش مگم، اثرات شی مگم، ریزن شی که در او مگم، اینها ما بین از ما اینا رو اپلای کنی و آهسته آهسته مسائل خانگی از ما، مسائل گروهی از ما، مسائل معاشری از ما، مسائل یک ملت به طور قوم من حیث القوم که است حل چونه. انشالله در دیگه مجالسی که نوبت از مومات یک گناه دیگر در خدمت شما بیان منم و آثار چی و علاج چی و او مشکلات و نتایج بدی که در من یک سوسایتی، من یک خانه، من خودی وجود یک انسان پیدا مشنه او را انشالله عرض